وطن افسانه پرداز تو را افسانه می خواند، حقیقت نامه آثار حقیقت خانه می خواند. یکی در کوهسار شادمانت قصر می بیند، یکی کاشانه غم در بغل کاشانه می خواند. تو را در سرنوشت خویش می بالند و می نالند، یکی آباد می سازد یکی ویرانه می خواند. یکی را در غریبی یک کفی خاکی تو جانداروست، یکی در دامنت هنگامه بیگانه می خواند. تو را مردی رهی منزل به منزل می کند دنیا، هوس پیمانه یک گردشی پیمانه می خواند. حبیبی می سراید شاه بیت شاه راحت را، حبیس تنگ چشم حسرتی گرگانه می خواند. محل باز ذکوری نظر صد پارت خواهد، جهان ساز به هستی گوهری یک دانه می خواند. تو اما با همه یک مادر هستی، یک وطن هستی که هرچی آید از فرزندها شکرانه می خواند. وطن افسانه پردازه تو را افسانه میخواند، حقیقت نامه آثار حقیقت خانه میخواند. یکی در کوهساری شادمانت قصر میبیند، یکی کاشانه غم در بغل کاشانه میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمین گل، بهشتی ما، بهشتی ما.